الو. الو، سلام دکتر. سلام آقا دانیال. خوبید؟ مرسی، شما خوبین؟ خانواده محترم خوبن، فامیل خوبن، عمو، دایی، خاله، عمه، همه خوبن. خیلی ممنون، مرسی. همسایه‌ها خوبن، همشهری‌ها خوبن، هموطن‌ها خوبن. همه خوبیم. عید شما مبارک. سالش نو شما مبارک، عید شما مبارک. 100 سال به این سالها، مشتاق دیدار. 100 سال. ولی پارسال عجب سالی بود. سالی که گذشت واقعا اینجوریشو ندیده بودیم که دیگه این هم دیدیم. خب چه خبر؟ همه چی خوبه؟ چه می‌کنی؟ دکتر یه چند روزی هست این گلوم یه حالت همچین قلقلکی میشه، یه حالت آها، خب. یه اینطوری میشه. بعدش فکر نکن مثلا طوری نیست. آها. فکر کنید طوری هست نیست. یه حالت همچین، یه حالت بفهمم. آقا دانیال. آقا دانیال. دکتر محمود چیکار داری میکنی؟ چهارشنبه سوریه. چهارشنبه سوری که هفته پیش بود. خب دیگه جلسه جبرانی هفته پیشه. هنگام عطسه و سرفه جلوی دهان خود را با آرنج بپوشانید. کرونا میتواند مرگبار باشد.